دوستا و قومای گل سلام. ماه رمضان که تقریبا ختم میشه، عید نوروزم که تیر شد، لیکن 13 بدر تهانوز است دیگه. هوا باید که بهاری باشه، لیکن مو کم طرف یخ علاقه است. انت که میگن درختا که تهانوز بلک نکده، تهانوز که هم تو معلوم میشه که از مو تهانوز یخی است، لیکن موسم قص خوب شده که شما بشنن ما تا یک لیر که برو مادام و ویدیو که ریکارد نم. خب دیگه امی که امید بهار بریزمم که تازه منه. خب قصدیر مطلب مصروف بودم، نمیتونستم گو ویدیو که جور کنم. اینی که اینی هفته که اینی سپرینگ بریک موضوع است و کوشش میکنم چندان ویدیو جور کنم پیش از اینکه دوباره مصروف شیم. برای یک ماه آینده واپس که مصروفیت زیاد میشه و شاید ویدیو جور نتونم، لیکن ما من امزی هفته کی کم فراغت است. ما کوشش کنم که ویدیوهای مختصرا که جور کنم ریزه. خب زیاد که در موسم که حال نموگم که یک اپدیتی که از پرسنل لایف خودش نمی هستم قدش مو که شیر کنم. این حال که موری طرفی امروز نه که موضوع اصل ما میخواستم یک دونه ویدیو جور کنم درباره اولویت یا اور مود انگلیسی که ما میگی پیرایو ریتایز که ما کم پرونانسیشن از کم بریز ما که سختم است. خب دیگه نالی مو میخواستم مثلا که درباره زو جور کنم، لیکن مسئله درست تو پیش ازی که تو اولویت کنی منی زندگی. خب اولویت بیریار کی چیز را که تو اول کدنی، چیز که ضروری است، چیز را تو که میتونی ایگنور کنی یا چیز میتونی منی لایف که پاسپاند کنی پیش از اینکه انسان اولویت سازی کنه. و یک مطلب پرسنل گفتم حتی که از لحاظ قومی مسائلم که تو اولویت سازی که بسیار اهم است و وجهی که اولویت سازی بسیار اهم است تمامشون خبر هستند که مو وقت مو مختصره، ولی از زمین که مو است مو بسیار کم وقت داره و دویم گبی است که وسایل مو بسیار محدود است، انرژی تو بسیار محدود است، اسکیلز تو بسیار محدود است. و اگر حتی که ایموشن انسان جذبات انسان هم که از خود یک خاص لیول داره، یک لیول که مطلب توش درین کنی دیگه بس تو توانایی یا انرژی یا زیر نداری که مطلب تو دیگه کار کسته کنی. پس امزو خاطر وقتی که وقت مو محدود است، وقتی که وسایل مو محدود است، وقتی که انرژی مو که محدود است، پس امزو خاطر مو که باید چیزی خورکست امی تمام چیزار که ما ذکر شرکتم بلی او تر چیزا مو کست خرج کنی که اونا کست ارزش زیادتر است، بیشتر است نسبتی ده چیز، نسبتی ده هایپ. وجه از خاطر ازی خب ما ذکر هایپ رنج کستم، ما یک ویدیوی دیگه کست درباره هایپ کست کوشش کنم کست جور کنم، چرا اگر ما ذکر شنج کردم بازی کست ویدیو کست دور دراز میشه دیگه. اینالی وجهی که ما هایپ را ذکر کردم ما مطلب یک ریزه پوینت که ذکر شدم بازو که پیش موری طرفی اصل موضوع خو وجهی درسته که هر دفعه که یک هایپی که مایه، چای که وہ هایپی سیاسی باشه یا چای که هایپی تکنولوژی باشه یا چای که هایپی اینوستمنت باشه یا چای که هایپی در میدان تعلیم باشه، چرا که اینمی چیزا هی اذهان مردم را که مشغول منه طرف که زیادتر انرژی و وقت یک گلوک مردمار که ضایع شه، وقت ضایع شه، انرژیش که ضایع میشه، دلش که بد میشه، ناامید میشه، ناامیدی که میره و ریسورسش که ضایع میشه. بعضی مردم که یک کرتا بدل میشه علم نه، چرا که میگه یار یک چیز کاست کار نمیده، من که وقت خرج کردم، انرژی خرج کردم، توانایی خرج کردم، مردم در باره زی قض هایلی که گپ میزد که کار نکرد. خب امیالم شما هر روز که خواب بیدار میشین شما سوشال میدیا که استعمال مختلف اقسام هایپ امیالم بلی سر شما است، و سیاسی هم است، اقتصادی هم است، تعلیمی هم است، از لحاظ منی سوشال لایف ولا که از ولا هم است. پس امزو خاطر تو اونا تمام از چیزا که ذهن انسان را که کلاود نه، کلاود این امروز ما که آوری نال تبال افته و غروب نکده، لیکن شما وشنن که سایه اوری است. وجهش خاطر چه سایه که مطلب روی افته ور که آور که گرفته دیگه دماغ انسان رم که وقتی که آوری میگیره مطلب یعنی های پای کی است اونا تو آوری خاطر زی میگیره، چرا که انسان منی انسان که خوفی نقصان یا خوف ازی که ما مطلب از دیگه پس ممنوع که بسیار طاقتورتر
یک طاقتور فورس است که مطلب که است بله ایموشنز تو بله ذهن تو که است غالبا من نسبت این چیز که است نسبت ازی که تو عقل خور که استعمال کنی نسبت در ریشنل تو که است نسبت ازی که مثلا که است تو یک چیزی که منطقی باشه نسبت از او که این زور چرا که انگل ایموشن منیش است وزن ایموشن منیش است پس همزو خاطر که است هایپا که است برای انسانات زیادتر اثر انداز میشه. خب تمام از این مقدمه رو گفتم که یه طرف اصل موضوع پیش ازی که تو بدونی اولویت خوره چیزا کنی که تو کنی یار کدام اولویتی در شورت ترم والا کسته که مطلب روزانه والا است یا مطلب هفتوار یا نیم منت یا که مطلب لانگ ترم والا کسته که تو بگیار ما مطلب چند سال بعد ما چیز در کجا میرسیم یا چند سال بعد ما اینی سال چیز حاصل کردنیم آینده 5 سال چیز حاصل کردنیم آینده 10 سال کسته چیز حاصل کردنیم منی آردوش کسته منی زی اولویت تر که تو منی اولویت سازی منی پیش از که تو اولویت سازی بیتنی قابل ازی ما نمیگم نمیتنی تمام میتنی لیکن اصل اهمیتی است که تو خوب صحیح کسته اولویت سازی بهتری که مطلب کسته که از خوب نتایج کسته بهترین نتایج اخذ کنی برای ازو کسته مو کلیریتی آف مایند کسته سر داری مطلب ذهن تو خوب صاف باشه واضح باشه کلیر باشه گول تو صاف واضح باشه رای تو صاف واضح باشه وقتی که ما کلیریتی آف مایند میگم ما پیش ازی که پیش برم ما باید این یک گپ دیگه هم کسته بدم نارمالی منی کار بعض اوقات مو میگیاره فلانی کسته کامنتر کنفیوزد کسته معلوم میشه از ان اسسمنت دیگه میگیار این کسته کنفیوزد معلوم میشه نه که مطلب د نگاتیو تون از اسسمنت که مو میگی یار اینی کسته کنفیوز معلوم میشه باز دیگه هم کسته قد مزاق ولا جواب نمیده میگه هو از نات کنفیوزد مطلب تو مر کی است که د زی دنیا کنفیوز نشه هر انسان کنفیوز است پس این تنی که مثلا ما بگم یار یک انسان توت unless که مطلب یک انسان ذهنی ناجوری داشته باشه یا فر مثال اندر اینفلوئنس گو دوایی باشه یا سخت ناجور باشه خب معلوم داره لیکن نارمل صحتمند انسان هر صحتمند انسان یک بعضی سایش کست بعضی سای زندگیش بعض چیزاش برش کلیر بعضی یک کست کنفیوز است صرف اینی است که ریشو از کنفیوژن و چیزا بعض اوقات زیادتر و کم کست موشه خب ای نارمل چیزایش متمامش کست بریزی کست خبر است دیگه امزی خاطر کسته ای که مطلب ما بگم یار ما او تر آدم هستم که فول کلیریتی آف مایند دارم مطلب ما منجور روی دور کیمره است داشتم پس ما شما که ذهن از ما واضح تر است کلیر تر است این تر نی است مو کسته از منیف مختلف مواقع تر میشه بعض اوقات دماغای مو خوب کلیره بعض اوقات تر واقعا میشه یا تر ایونت میشه یا فر مثال مو اندر اینفلوئنسی بعض تبلیغات موری یا بعضی نیوز موری یا مثلا کسته بعضی سیچویشنز کسته موری که دماغ مور کلاود نه مطلب کلاودی نه مطلب مو صاف واضح کسته نمیگنی بعض اوقات کسته مو کنفیوز میشه پس همزو خاطر کسته دیگه این تنی که مطلب ما بگم 100% والا کسته سیاه و سفید والا تو کنی که تو فول دماغ کسته واضح هسته یا مطلب کسته تو کسته کنفیوز هسته دینج خب لیکن تمام ازی گبار که زدم ویدیو از ما کسته در قریب 10 منت میشه ما کوشش کسته بند کردم اصل طرف اصل موضوع بون خود در نظر ما گپ خنج واضح کده تنسته باشم که مطلب بریزی که تو اولویت کنی چیز کسته دم رای اولویت سازی تو چی رکاوٹ است یا خو کلاود ازی که مایند تو کلاود است و او خاص طور تازی دور که مو مرسی او کسته هایپای که موشه هایپ که ما که پوری مردم رو جان چی ممشد پوری کسته طرفم جو که گپ میزنه خامخا دیگه شنیدین دیگه مطلب کسته که مگه گسپوی کور کسته از کرکر رمر کسته فالو نه که انسان که کور مطلب دزی سنس مطلب ما میگم که وقت که دماغ انسان کلاودی شد مطلب تو صحیح سوچ نتونستی کلیر نتونستی مثل گسپوی کور وری میشه دیگه صرف از پشت آوازا میکشتی که هر جایی که زیاد شور بتوم طرف شور کسته زیاد موری میگم اینجی تمامی مردمی طرف مور شاید می صحیح راه است که ما کسته طرفم زی برم پس همزو خاطر برای ازی کسته خب کلیریتی اف مایند کار داره خب پوینت اینجا شد تمامیش ممکن یار خب صحیحه مطلب ما گفت قبول کردم که مطلب ما برای ازی که ما اولویت سازی کنم دماغ از ما کسته باید کلیر باشه لیکن ما دماغ چطور کلیر کنم اینم یک کட்ட سوال است خب این کلان موضوع است ما کوشش میکردم که ویدیو گول از ما بود که من 5 منت ختم کنم 5 منت نشد درو کست از 10 منت تیرم شما درو تایم تو 11 منت کست درو تیرم شما خاطر ما اینجا صرف یک تکنیک کست درو میخوایم بگم یک گوی که برای ازم کارآمد است برای یک اولادی 5 سالم کست کارآمد است برای یک
حساب کنید که استادی که مطلب هم کام چیز است استاد که ما جب حساب کنید گفتن پروفسور برای زوم کامیاب است، برای یک پروفشنال آدم هم کار میده، برای یک کواب هم کست کار میده، برای یک استودنت هم کست کار میده. پس او تکنیک چیز است. مطلب دو روز مو شاشمو شندین که مگه یار یوتیوب کست مثل یک یونیورسیتی وری است، ما می ویدیو کست ولی یوتیوب کست شیر مقصد کست تعلیم است. هوا تیز میچله که کیمره مرتا پرتا اون کرد ما 2 منیت دیگه هم شاید کست ختم کرد. پس نالی تو منی یوتیوب مگه خود یک یونیورسیتی است و یک براس است. منی از کست تونی سی است. منی از هر رنگ آدم مای بازی آدمایی که واقعا نگو گب نداره هم مناکست مای، لیکن شما منی از میگن بسیار آدم است که منی فیلد خود بسیار اکسپرت، بسیار وقت تیر کرده، بسیار کلیریتی اف مایند ات لیست مطلب منی فیلد خود کست داره. دیگه منی از بعضی کارا انگریزار کست ما خوش مای دیگه اونا مگه چیکار مثلا مگه سی ما مثلا دینوانی ایگی کوابه ما نه میشنم مگه مثلا ما دینوانی کوابه سی است ما منی فیلد خود ماهر هستم ما مطلب لیکن ما منی هر فیلد ما ماهر نیستم. پس لیکن اول د فیوچر مطلب د مستقبل چی چالنجز ما صرف یک ایری خبرم على اولتایز مو کی کټشنه امید نه منی رجحان چه مختلف فیلد باشه، یک فیلد باشه که از مکه مختلف باشه. پس اگر ما ور صرف د حد از خود کست بیلوم ور ما بسیار محدود کدم ما تبر تیار نکدم برای چالنجزی که در آینده برایش کست روی دروی میشه. پس امزو خاطر اونا مگه مو چیکار نمیگه خو یوتیوب خو یک یونیورسیتی وری دیگه وزید دزی دور کی اولتای ریزه کست که فون دیگه از نان که زیادتر خوش دارن. مطلب که تو فون که پیشی بیل تمام چیز کسی زیاد چه مور هر چقدر که اسبابی لوازماتی بازی است مثلا تویزی که تو برش میلی اونا تمام زیاد چه مور د بیرو قد اولتای ریزه بازی کدو زیاد چه مور نان زیاد چه مور خاو زیاد چه مور بیل که ما بر فون خدا وقتی که او طرف است پس مگرو چند شرکت تو چیکار میتونه مو چیزی که خوش داره فون دیدی چی بده لیکن یوتیوب بیرو امو بهترین چیز است. مطلب مو فیلدی که در نظر است تو منی زندگی ضروری است. مطلب که است اقتصادی باشه مثلا که است منتل هلت مثلا که است نفسیات در میدان نفسیات در میدان تعلیم بنیادی اجزای تعلیم که مثلا تو داری مثل میت وری است یا مثلا مثل بیولوژی وری است، مثل کیمستری وری است، مثل مدیسن وری است، مثل خوراک وری است، بیسیک اسکیلز است که مثلا ریلیتد در مختلف فیلد است. مطلب هر چیزی که ای کوابه در نظر خودش محسوس نه یا مثلا استاد است خودش محسوس مونه که رینی که است برای امزی نه که است لازمی است. خب لازمی که ما خود اکسپرت باشم ولی یوتیوب است ما که است بیست شرکت است پیدانم که میگم یار این می آدم که است این اکسپرت این منی فیلد خود چیزه ما که است 5 ساله اولاد خود 7 ساله اولاد خود 12 ساله 14 ساله 20 ساله مطابق دیپند مطلب چیز سیچویشن تیرم حتی که ما ریکامندیشن از ما د لیدرشپ لیول لاست مثلا بعضی خودم خبر از مو سرچنده مشه یا فر مثال سیاسی رهبرای است بدون تعاون کنن برای نالجی اقتصادم قد ضروری که برای ما ضروری برای نه ضروری است. مثلا که است نالجی که مثلا جیوپالیتیکس ولا است مقصد برای ما هم است برای نام که است از امرا کده برای نه زیادتر هم است. خو نار بیدین بگین گوش کن امیدانه که است 25 منت باشه میتونه 1 घंटा باشه بیش بگی گوش کن 10 منت باز وقت 5 منت میتونه باشه بگی گوش کو خو نال تو گوش کردی مام گوش کردم تم گوش کردی اینال تو مر اکسپلین کو که برداشت است تو چیز است. امی آدم اینی گپ گفت اینی آدم من این فیلم ماهر اینی گپ گفت برداشت است تو چیز است. او چیکار نه او که است نصف اونا علم را که است ابزار کنه منم یک ویدیو اختو باید مسلسل کده بور تاکه گرو کنه شخصیت نه صرف او که است ابزار کنه بلکه او دوباره از سوچ منه دوباره از که است ریفلکت منه و کوشش نکنه یک پرسپکتیو از خود که است از خود بیلد کنه. اینیر که است مو چیز میگه اینیر که است ما کلیریتی اف مایند میگه و اینی تر که است تو میتونی خود خوره وقتی که تو این تر کنی تو میتونی خود از منی هایپس که است دور بیلی و تو میتونی از بنیاد ازی که است تو اولویت های خود که است سیت کنی پیش ازی که تو اولویت سیت کنی دوباره ریپیت نو مو که است ضرورت داره که از هان مو واضح که است باشه. امیدم که از این ویدیو تایم شد زاینش باشه گو 16 منیت میلگه که است لیکن بعضم شما اگر کو سوال دارین یا کو کنسرن دارین یا میتونین که است تنقید داشته باشین یا خوب ایده که است داشته باشین دست ما برسونین. یک جهان تشکر است.